کشوری که بیش از 10 دهه در آتش جنگ داخلی سوخته، اکنون در حال ورود به فصلی جدیده. انتقال قدرت در سوریه. آیا این نقطه پایان درد هاست یا شروع چالش های تازه است؟ بیایید نگاهی دقیق به این تحول تاریخی بندازیم. بیاییم ببینیم که داستان سوریه از کجا شروع شد. در سال 2011 اعتراضات مردمی علیه دولت بشار اسد به سرعت به یک جنگ داخلی تمام عیار تبدیل شد. بیش از 500,000 کشته، میلیون‌ها آواره و زیرساخت‌های کاملاً ویران شده، خیابان‌هایی که زمانی پر از شور زندگی بودند و امروز تنها خرابه‌ای از جنگند. اینها پیامد حدود 13 سال بحران در سوریه است که متاسفانه در این 13 سال کشور سوریه رو به افول بوده و تمام زیرساختها و اقتصاد کشور از بین رفته و متاسفانه دولت بشار اسد اقدامی برای ارتقاء سطح کیفی زندگی مردم نکرده و اینها باعث شد عقده‌های درونی سر باز کنه و منجر به انقلاب و شورشی جدید بشه. ارتش آزاد سوریه، داعش و نیروهای کرد در این جنگ و چگونگی پیچیده تر شدن بحران نقش‌های مهمی رو ایفا کردند که متاسفانه فقط دود این بحران‌ها به چشم مردم و شهروندان سوریه رفت. تحولات اخیر سوریه بدین گونه است که اخیراً نخست وزیر سوریه محمد الجلالی اعلام کرده که آماده انتقال قدرت به دولت جدیده. این اقدام با نظارت سازمان ملل انجام میشه و قراره که اپوزیسیون به طور رسمی وارد فرایند اداره کشور بشه. نیروهای اپوزیسیون یا همون نیروهای مخالف دولت بشار اسد موفق شدن کنترل دمشق رو به دست بگیرن. این شهر که قلب سیاسی سوریه است اکنون منتظر تغییرات بنیادینه. اما آیا این آرامش موقتیه؟ ائتلاف ملی سوریه به رهبری هادی البحیره تأکید کرد که روند انتقال قدرت بدون انتقامگیری انجام میشه. اونها قول دادن که دوران جدیدی از همکاری و صلح بین اپوزیسیون و نیروهای طرفدار دولت بشار اسد انجام بشه و صلحی ماندگار صورت بپذیره. به نظر شما آیا بشار اسد از موضع خودش کوتاه میاد یا در فکر و تدارک بازگشت دوباره به دولته؟ لطفاً نظراتتون رو در کامنت ها با ما به اشتراک بگذارید. ایران و روسیه هر دو حامی اصلی دولت بشار اسد بودند. اما با این اوضاع آیا این دو کشور قدرتمند یعنی ایران و روسیه از مواضع خودشون برای حمایت از دولت بشار اسد کوتاه اومدند یا در حال همفکری و همکاری با بشار اسد برای بازگشت دوبارش به رأس قدرت در سوریه هستند؟ از طرف دیگه کشورهای اسرائیل، ترکیه و آمریکا جزء حامیان گروه‌های اپوزیسیون دولت بشار اسد بودند. به نظر شما حمایت این سه کشور از گروه‌های مخالف بشار اسد باعث پیروزی اونها شد یا اینکه مردم سوریه خودشون میخواستن که تغییری در روند حکومتی کشور سوریه باشن؟ در این راستا چون این انتقال قدرت در کشور سوریه باید زیر نظر سازمان بین‌المللی و جامعه جهانی انجام بشه، به نظر شما این کار بدون سر و صدا و بدون چالش انجام میشه یا آیا باعث ایجاد چالش‌های جدیدی در روند قدرت در سوریه میشه؟
با توجه به تخریب بیش از 70% زیرساخت‌های سوریه، بازسازی این کشور یک چالش عظیمه و این کار فقط با اتحاد و اتفاق همه گروه‌های ساکن در سوریه امکان پذیره، چه گروه‌هایی که حامی بشار اسد بودند و چه گروه‌هایی که اپوزیسیون دولت بشار اسد بودند. باید دست به دست همدیگه بدن تا بتونن کشور رو سر پای خودش نگه دارن و در غیر این صورت هرج و مرج و درگیری ها رواج پیدا میکنه و دائم در حال این زد و خوردها خواهند بود. راستی شما که ویدئو رو تماشا کردین، دوست دارین دوباره بشار اسد به قدرت برگرده یا هادی البحیره در رأس قدرت قرار بگیره؟ لطفاً اسم هر کدوم رو که دوست دارین توی کامنت ها برای ما بنویسید. چنانچه در سوریه وفاق ملی صورت بگیره و همه گروه ها با هم متحد بشن، بسیاری از آوارگانی که از سوریه فرار کرده بودند به سوریه برمیگردن و میتونن کشور رو با همدیگه و کنار هم بسازن، به شرط اینکه دستاشون رو تو دست همدیگه بذارن و به صورت متحد بدون در نظر گرفتن اختلاف نظرهای سیاسی و گروهی با هم زندگی بکنن. کشور سوریه امروز در نقطه عطفی تاریخی قرار داره. آیا این ملت میتونن آینده ای روشن‌تر برای خودشون بسازند؟ نظر شما چیه؟ لطفاً دیدگاهتون رو با ما به اشتراک بگذارید و حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو برای دوستان خودتون ارسال کنید تا بتونید از ویدیوهای آینده‌ای که درباره سوریه و دیگر کشورهای جهان ساخته میشه مطلع بشید. تا ویدیوی بعد، بدرود.